از آموزشگاه معماری پایدار، از اینکه ایده‌های قشنگتون رو میخواید خلق بکنید، فضاهای معماری رو ترسیم بکنید، اصلا نباید بترسید. با من همراه باشید تا در عرض چند دقیقه ایده‌های قشنگتون رو با تکنیک‌های خیلی سریع بتونید روی شیت پیاده کنید. Introduce yourself, please. Hello, I'm Leila Faridnia. I'm an architect. I have supervised and designed more than 30 construction projects. I'm really interested in biomimetic and kinetic architecture. Especially, I'm deeply interested in cultural heritage projects such as Avicenna Mausoleum. What is your goal for creating this series of videos, combining sketching and English learning? My goal is to improve my English skills for academic research and international collaboration, as well as to share my architecture ideas on YouTube and Instagram. I think you also aim to help your students not only to improve their English skills, but also create ideas. What are you doing? I'm cutting paraffin. Why? I have a surprise. Let's plan the layout. Positioning the trees, people, and the circulation routes along with pauses on the canvas. وقتی که میخوایم اسکیس بزنیم باید چند آیتم رو مورد توجه قرار بدیم. یکی از اون موارد اینه که در چه قسمت‌هایی ما میخوایم چه عناصری بذاریم. به عنوان مثال من اگه اینجا میخوام یک سری آسمان طراحی بکنم، یک سری ابر بذارم، باید موقعیت اینها رو مشخص بکنم. بعد از اون بک‌گراند من یک قسمت از کوه باشه و بعد از اون یک سری ساختمان‌هایی رو اینجا طراحی بکنم به صورت عمودی قرار گرفته باشن، اینها رو مشخص بکنم. و بعد اگر من یک لندسکیپی دارم بیام اون مسیرهای حرکت به سمت لندسکیپ هم رو مشخص بکنم. لازم نیست که شما برای این کارتون حرفه‌ای باشین، چون خیلی دوست دارم این کار خودمون رو با طرح‌های خیلی ساده شروع بکنیم، با طرح‌هایی که خیلی ساده میتونه موقعیت‌ها رو برای ما مشخص بکنه، موقعیت ساختمون‌هایی که مثلا حالا میخوایم توی این طرح بذاریم مشخص بکنه. به همین خاطر فقط شروع میکنیم یک سری لکه گذاری میکنیم. همونطور که میبینید من اول فقط یک سری لکه گذاری میکنم. لکه هایی که میذارم خیلی ساده هست و بعدا میبینیم که با یک نوآوری که میخوایم داشته باشیم چجوری به این لکه ها جان میدیم. خیلی راحت قلموی خودتون رو به سمت این ساختمان ها حرکت بدین. در عرض چند دقیقه ما باید این اسکیس رو به وجود بیاریم، چون اسکیس یعنی طراحی سریع بچه‌ها و دوست دارم توی طراحی سریع فقط ایده هایی که دارید خیلی قشنگ با استفاده از تونالیته های متفاوت رنگ به وجود بیارید. به عنوان مثال اگر من میخوام توی این قسمت یک تراکمی از ساختمان ها رو داشته باشم، میتونیم اینجا لکش رو فقط بذاریم و این قسمت اگه میخوام فضای سبز طراحی بکنم، تراکم بافت درخت هامون رو بذاریم. من به شما قول دادم که در عرض چند دقیقه این اسکیس رو به وجود بیاریم. پس به ضربه قلمو توجه بکنید برای اینکه این درخت ها، این فضاهای متراکم رو به وجود بیارم. اینها همه چیزهایی هستش که بعداً به اسکیس شما جون میده، به اسکیس شما فضا میده، بود میده. بچه‌ها ما توی اسکیس باید به این توجه بکنیم که دنبال پیدا کردن بود توی فضا هستیم و این بود رو فقط با تیرگی ها و روشنی هایی که در کارمون میذاریم به وجود میاریم.
وقتی لکه های رنگ را بر بوم نقاشیم می‌رقصاندم، قصد داشتم توده‌ای از ساختمان‌های پرهیاهو را با هزاران پنجره و دیوار و سقف به تصویر کشم. اما در لحظه‌ای درنگ دریافتم که بوم نقاشی مشتاق‌تر از من برای نقل این قصه است. من صدای او را شنیدم و در سکوت یک لحظه و خیره شدن به نیازش اعتماد را به او سپردم تا بی هیچ تردید با بافت‌های وجودش رنگ‌ها را به هر سو که اتفاق می‌خواند پراکنده کند و صدای هیاهوی شهر را آنچنان که در خود می‌خواهد ثبت نماید. هیجان صدای او دستهایم را برخلاف نگاهم به ایستادن واداشت. دیگر بس است تکرار این نقش‌ها، لحظه‌ای درنگ کن و بگذر، من با بافت‌هایم ادامه این داستان را خواهم ساخت. لحظه‌ای سکوت، لحظه‌ای درنگ، لحظه‌ای پندار مرا بس است برای جان گرفتن این طرح‌ها. در میان درک نیاز مکث بوم نقاشیم درسی با ارزش به من رسید. گاهی سکوت و گوش جان سپردن بیش از هر ضربه رنگ میتواند هیاهوی یک لحظه را خلق کند. من صدای بوم را شنیده بودم و او به صداقت این دوستی برای من آفرید آنچه در حد این اعتماد بود. این ساختمان هایی که از این طرف میخوایم بعدشون رو نشون بدیم به صورت پرسپکتیوی که نقطه گریزمون رو یک نقطه گریز اینجا یا اون ونیشینگ پوینت خودمون رو اینجا در نظر گرفتیم و خیلی راحت شروع میکنیم این بعدها رو، این تیرگی ها و روشنی ها رو به کارمون اعمال میکنیم. لازم هم نیست شما وقتی دارید طرح‌های اولیه‌تون رو میزنید خیلی به جزئیات فکر بکنید، چون اسکیس یعنی یک طراحی سریع، درسته؟ و خیلی راحت ما میتونیم این بعدها رو با استفاده از تیرگی‌ها و روشنی‌ها به کارمون اعمال بکنیم. این قسمت هایی که به سمت پرسپکتیو میره رو میتونیم پررنگ‌تر بکنیم، اینها رو کم رنگ‌تر. یک سری پرسوناژ های انسانی نشون بدیم. کافیه شما رنگ پررنگ‌تری رو داشته باشید. به عنوان مثال پرسوناژ های انسانی که مثلا استفاده می‌کنیم میتونیم سرشون رو بذاریم و بعد خیلی راحت با تغییر فرم بدنشون اینها رو به وجود بیاریم.